ای وطن ما تو را گلستان میکنیم، تاریخی نوین را درخشان میکنیم، ما تنفیذ و تحکیم قرآن میکنیم. اسم شیرعلی ابراهیم خیل است، از ولایت کندوز هستم و از این ناحیه ابراهیم خیل هستم. دیگه بسیار زیاد خوش هستیم به خاطر این سرک که در ساحه ما سرک نبود، دیگه بغل شهر بود، کل مردم هم یه اذیت بود. از این مسافران بسیار خوش هستیم. فعلا 13 زمین ما را دوی بندر تخار زدگی است. ما زمین خودمون تیر هستیم برش کمی سرک برای به خاطر امنیت، به خاطر این مردم دیگه کل این مردم از این منطقه و محل کلشون خوش هستیم. اسمش قلبی شهر قندوز می باشه که مدتی بسیار سال میشه که در اینجا هیچ سرکی هیچ کدام جادی به در نامده. این مردم کلگیش به خاطر همین بسیار خوشبین می است که باید اینجا یک سرک برای اینجا به در شارک شو بازار شو. این سرک که برای به شکل القویم می باشه مشکلات مردم 100% حل میشه انشاءالله. دو مرزت پاسداری کنیم، خونی دل تو را آبیاری کنیم، از سرحد